أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة. سوره مبارکه کهف هست. سوره کهف سوره بسیار پرفضیلت هست. درباره سوره کهف فضائل زیادی در احادیث آمده. در روایتی داریم که هر کسی که هر جمعه سوره کهف را میخواند خدای عزوجل از تمامی فتنه ها او را حفاظت میکند و اگر در همان هفته دجال بیاید خدای تعالی از فتنه بزرگ مثل فتنه دجال هم از او محافظت میکند. در روایت های دیگه هست که کسی 10 آیه اول سوره کهف را میخواند و در روایتی هست 10 آیه آخر سوره کهف را میخواند، همین فضیلت دارد. و بعضی روایت هست که هر کسی که سوره کهف را تلاوت میکند یک نوری از وجودش تا آسمان که اون نور نامرئی هست، دیده نمیشه، پیدا نمیشه، به برکت تلاوت این سوره برایش ایجاد میشه، برایش درست میشه. معلوم میشه از این همه روایت های متعددی که بسیاری را هنوز عرض نکردم و ذکر نکردم، معلوم میشه که این سوره بسیار با فضیلتی هست و انسان این سوره را وقتی که میخواند اثرات این سوره، برکات این سوره اینه که الله تعالی او را از فتنه ها حفاظت میکند. بالخصوص در دوری که ما هستیم و در شرایطی که ما هستیم، ما هرچی بیشتر بخوانیم الله تعالی، چون این دور فتنه ها هست، دور مشکلات هست، خداوند از فتنه ها بنده خودش را حفاظت می کند. بنابراین این سوره را سعی بکنید هر جمعه حداقل هفته یک بار این سوره را بخوانید. حالا چه صبح جمعه بشه یا بعد عصر جمعه بشه، هر وقتی بشه بالاخره خوب هست. اما این سوره از نظر نزول هم سوره مکی هست و مناسبت این سوره را، ربط این سوره را ابتداءً با سوره های گذشته عرض می کنم و بعد به ترجمه و تشریح سوره می پردازیم. ما ابتدای قرآن کریم وقتی که آغاز کردیم خدمت طلاب اونجا هم ذکر شد، عرض شد که قرآن مجید را بعضی ها که این روایت از سیدنا علی هست بر 4 بخش مشتمل کردند، بر 4 بخش کردند. هر بخشش با الحمدلله شروع میشه. اول از سوره فاتحه الحمدلله رب العالمین تا آخر مائده، اول سوره انعام که در این بخش بحث خالقیت الله آمده. بیشتر در این بخش این هست که اثبات میشه خالق شما، خالق جهان، خالق زمین و آسمان، خالق همه مخلوقات فقط و فقط ذات الله عزوجل هست. و از سوره انعام که شروع میشه تا سوره کهف تا اینجا بخش دوم است. اینجا بحث ربوبیت است، به این معنی که خداوند فقط خلق نکرده، فقط نیافریده، بلکه بعد از خلق رب او هست، یعنی تربیت کننده، پرورش دهنده، هر چیزی را از آغاز و از ابتدا به کمال رساندن، این را میگن ربوبیت. مثلا انسان را پیدا میکند، انسان طفل هست، از اون زمان برایش برنامه‌ریزی غذا و برنامه‌ریزی شیر، بعد از این که تا 2 سالی که بچه شیر میخورد، بعداً خدا بهش
چون بعد از اون غذاهای سختری میخواد بخوره، خدا بهش دندان میده، بهش دست و پا میده که راه بره، کم کم بهش قوت گویایی میده، تا اینکه بالاخره این مرحله سبا و بچگی را هم سپری میکند. بعداً بهش عقل میده، بهش درک میده چی کار بکند. از اون بازی ها و از اون لهو و لعب دیگه دست میکشد، به فکر شغل میشه، به فکر درآمد میشه، به فکر رزق و روزی میشه، به فکر نان میشه. لذا بعد بهش راهنمایی میکند، به او یاد میده که چی کار بکنه، میره دنبال، تا اینکه بالاخره انسان تا روزی که زنده است همه مایحتاجش را رب به این صورت فراهم میکنه، هم مایحتاج مادیش را، هم مایحتاج معنوی که ایمان هست، هدایت هست، کتاب خدا هست، پیامبران، همه اینها را برش برنامه ریزی کرده و میکند. پس این معنی ربوبیت است، یعنی تربیت کننده، پرورش دهنده، هر چیزی را از صفر به کمال رساندن. همانطوری که الله خالق هست، این نیست که خلق بکند و سر بده رها بکند، بلکه بعد از اون هم رها نمی کند، هر چیز را به کمال می رساند. تا این جلسه بحث ربوبیت است. از این سوره به بعد که سوره کهف است تا سوره سبا، اینجا بخش سوم هست. بخش سوم مالکیت و تصرف. خالق هست، رب هست، مالک و متصرف هم هست، یعنی همه امور به دست او هست، مدیریت به دست او هست. مدیریت به دست کسی نیست، نه به دست پیره، نه به دست پیغمبره، نه به دست امام زمانه، نه به دست کسی دیگه، همه به دست الله عزوجل است. او هست که همه چیز را برنامه ریزی می کند. اگر حل مشکلت میخوای از او بخوا، اگر شفای مریض میخوای از او بخوا، اگر مال و برکت و رزق میخوای از او بخوا، اگر اولاد میخوای از او بخوا، همه چیز به دست او هست. متصرف، مختار، دهنده او هست. و در بخش آخر که سوره سبا شروع میشه تا آخر قرآن مجید، اونجا بحث قیامت بیشتر میشه و اینکه هیچ کسی در محضر الله عزوجل شفیع غالب نیست، سفارش کننده هم وجود نداره که بتواند با سفارش خودش پارتی بازی بکند و کسی را از عذاب خدا نجات بده. لذا همه اینها با الحمدلله آغاز شدن. ربط دوم این که مشرکین در گذشته به پیغمبر میگفتن فأتنا بما تعیدنا ان کنت من الصادقین، شما وعده ای که داری بیار. در سوره نحل خواندیم اتا امر الله، اون وعده آمد، عذاب آمد. چنانچه در سوره نحل خواندیم که عذاب خدا برای مشرکین آورد، هم قحطی آمد و بعد از قحطی، بعد از اینکه رسول الله هجرت کردند 18 ماه بعد در جنگ بدر خدای عزوجل چنان عذابی برای اونها آورد و چنان شکستی که کمری اونها برای همیشه شکست. اون قدرت و اون دبدبه اونها، شکوه اونها از بین رفت. بعداً در سوره بنی اسرائیل که قبل از این خواندیم، ذکر معجزه ای آمد که خدای تعالی نشان داد پیغمبرش را که پیغمبر معجزه کرد، رفت به آسمان ها، هر چی درباره بیت المقدس و آسمان ها از رسول الله پرسیدن دقیق جواب داد. حالا دیگه بهانه‌ای نیامده، باید اونها اگر بیش از این قبول نمی کنن باید عذاب داده بشن. اما بعضی از شبهات هنوز هست، اشکالات هست که اون شبهات را در سوره مبارکه کهف خدای عزوجل جواب دادند. اون شبهات چیه؟ یکی از شبهات اینه که اونها میگفتند که این افرادی که در غار بودند 7 نفر جوان، بالاخره اینا اولیاء خدا بودند، اینا دوستان خدا، اینا به خاطر خدای عزوجل اشراف زادگی خودشون را ترک کردند، وطن را ترک کردند، گفتن دین حفاظت بشه، رفتن به غار، بالاخره ولی خدا بودند. اما ببینید 300 سال اینها خوابیدند. 300 سال از نظر این عقل امکان نداره که انسان 300 سال هیچی نخورد، هیچی نیاشامد و هیچ دوای استفاده نکنه، بعضا سالم زنده بماند. معلوم میشه که در این اولیاء خدا پادشاهی هست، کشتی ها را غصب میکنه، وقتی معیوب ببینه کار نداره، بچه را میکشه، میگه آینده این بچه خطرناکه،
دیوار را راست میکنه، میگه که احتمال در این دیوار بیفته چی بشه، یعنی پیش بینی میکنه. معلوم میشه که این غیب میدانه، قدرت خدایی داره. این آوردن، این هم در این سوره جواب داده میشه در پایان سوره. سومی جریان درباره ذوالقرنین هست. ذوالقرنین شخصیتی که هر دو شاخ دنیا را تصرف کرد. قرن به معنی دو شاخ، یعنی شرق و غرب را، مشرق و مغرب را، اونجایی که خورشید طلوع میکند و اونجایی که خورشید غروب میکند، همه جا رفت. خب این تا زمانی که انسان با خودش قدرت مافوق الاسبابی داشته نباشه، فوق العاده داشته نباشه، قدرتی از سوی خدا داشته نباشه، نمیتونه این کار را بکنه. لذا از این طریق شبهه ایجاد میکردن که پس میشه از اینها کمک گرفت. به همین خاطر خیلی هستن میگن تو دریا هر وقتی مشکلی داشتی خواجه خضر را صدا بکن، خضر فوراً به کمکت میشتابد. بعضی ها به نام اصحاب کهف چه کار میکردن؟ نان روغنی تقسیم میکردن. در گذشته بودن بعضی ها 7 تا نان کوچولو و یک نان دیگه به نام اصحاب کهف اینها را صدقه میکردن، نذر و نیاز میکردن، میگفتن که نذر اصحاب کهف و اون سگشون. بعضی ها بالاخره میگن که از اینها میشه کمک گرفت، اینها وقتی که چنین قدرتی دارن. الله عزوجل حقایق را در این سوره بیان کرد که اون چه که اتفاق افتاد اگر کرامتی بود، اگر فوق العاده بود، کار ما بود، کار اونها نبود. اونها خودشون میترسیدند، اینا اینقدر قدرت نداشتند، از دشمن میترسیدند، میگفتن که آهسته آهسته برید، کسی متوجه نشه، شما را میکشند، شما را زندان میکنند، شما را سنگسار میکنند. خب اینا قدرتی نداشتن که میترسیدند از انسانها، ولی الله میفرما ما از اونها حمایت کردیم. شما به جای اینکه اونها را صدا بزنید، ما را صدا بزنید. به جای اینکه از اونها کمک بخواید، از ما کمک بخواید. و هر چی که به خضر گفتیم ما گفتیم. لذا همه این سوالات در این سوره مبارکه جواب داده میشه. اما سبب نزول این سوره اینه که بسیاری از یهودی ها به مشرکین مکه گفتند، چون مشرکین مکه وقتی که آن حضرت صلی الله علیه وسلم کارشون به پیش میرفت، روز به روز پیشرفت، ترقی، افراد جدید مسلمان می شدن، افراد جدید تحت تاثیر قرار می گرفتن، هرچه کتک می زدند، هرچه شکنجه می دادند، هرچه زندان می کردند، هرچه به ریگهای مکه می غلطاندند و سنگهای سنگین را رویشون می گذاشتند، تاثیر نداشت. هیچ وقت زور نمیتونه مسیر حق را بگیرد، راه حق را و جلوی حق را بگیرد. زورگویان بی خود معطلند بیچارها که فکر میکنن مسیر حق را و راه حقیقت را میشه که با زندان و با شکنجه گرفت. همین کاری که مشرکین مکه میکردند، هر کاری کردند نتوانستند. آخر گفتند که ما یک سری راهنمایی های از علمای یهود بگیریم. خب اونا تحصیل کردند، اونا باسوادند، اهل کتابند، از پیغمبر بپرسیم تا کم بیاره، تا مردم اعتقادشون، باورشون نسبت به دین، نسبت به آیین کمرنگ بشه. اینجا بود که رفتند 2 نفر، بعضی میگن بیشتر، اقرا ابن حابس، عیینه بن حصن و بالاخره یه هیئتی از طرف مشرکین رفتند مدینه. اینجا هنوز مکه بود رسول الله صلی الله علیه وسلم. اونا رفتن مدینه پیش ملاهای یهود و گفتم ما از دست این فرد داریم به تنگ میاییم، روز به روز جماعتش بیشتر میشه، روز به روز افرادش بیشتر میشه، چه کار بکنیم که مردم اون را باور نکنند؟ چه کار بکنیم که مردم بالاخره به او اعتقاد داشته نباشند و تحت تاثیر او نشند، گرویده او نشند؟ اونا گفتن شما 3 تا سوال ازش بکنید. این سوالات را خودش نمیتونه جواب بده. اولین سوال اینه که شما بپرسید اون جوانان که رفتن به غار، اونا تکلیفشون چی شد؟ ببینیم میدونن که آخر اونها چی شد؟ چون که اون جوانها بیش از 300 سال تو غار خوابیدند،
و بعدا خدا بیدارشون کرد و بعد از اون موتشون داد. بیدارشون کرد تا خیلی چیزها را ثابت بکنه، ثابت که شد بعد موتش داد. لذا تکلیف اون جوانها را بپرسید از ایشون. و دیگه اینکه او کی بود که از مشرق و مغرب تمام جهان را فتح کرد، درباره او بگه. خب اون که خودش سواد نداره، تاریخ نخونده، تحصیلات نداره، حتما نمیتونه جواب بده. سومین درباره حقیقت روح ازش بپرسید که دیروز در درس گذشته خواندیم. این سوالات را مطرح کردند، ولی چی انشاءالله نگفت، اون فردا دیگه 15 روز طول کشید. بعدا میخوانیم خدا تذکر میده که ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا. ای پیامبر من هیچ چیزی را نگو که فردا من این کار را میکنم، الا ان یشاء الله، مگر انشاءالله بگو. گاهی ما هم یه چیزی را بدون مشیت الهی با قاطعیت حتما این کار را من میکنم، اینقدر به خود مطمئنی، اون حتما بالاخره پوچ میشه، هیچی نمیتونه بکنه. چون که انسان باید هر چیزی را، هر قدرتی داره باید به قدرت خدا بنازه، به مشیت الهی بنازه. لذا بعد از 15 روز وحی آمد، جوابشون آمد. اینا همون جواب ها هستند. اولین چیز درباره اصحاب کهف، اما مقدمتا الله تعالی بیان می فرماید، مقدمتا حمد و تعریف خدا می آید. الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب. تمام تعریف، ستایش، مدح و ثنا مر الله را اختصاص دارد به الله، آن اللهی که الذی انزل على عبده الكتاب، نازل کرد بر بنده خودش کتاب را، یعنی این قرآن را بر محمد صلی الله علیه و سلم نازل فرمود. ولم یجعل له عوجا، این فضیلت کتاب. خداوند در این کتاب هیچ نوع کجی نگذاشته، کج نیست، انحراف وجود ندارد، نه الفاظش نه معانیش و مفاهیمش، همه درست، همه راست. قیما، قیما دو معنا داره، یکی مضبوط محکم آیاتش، یکی قیم به معنای راست و راست کننده. هر کسی در خدمت قرآن قرار بگیره او را راست میکنه، یعنی مسیرش را درست میکنه، او را به بهشت میبره، میرساند. لینذر بأسا شدیدا من لدن، این فریضه رسول هست و قرآن نازل شده و پیغمبر تا پیغمبر چی کار بکند؟ لینذر بأسا شدیدا من لدنه، تا که بیم بدهد، بترساند از جنگ شدید، یعنی از عذاب شدید، از عذاب شدیدی که من لدنه، از جانب خداست. این عذاب شدید برای منکرینه، برای کافرینه، برای کسانی که خدا ناباورند، قیامت ناباورند، قیامت را قبول ندارند، اونها را از این عذاب شدید بیم میدهد. و یبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات، اونها را بیم میده، این گروه را خوشخبری میده، مژده میده. و یبشر المؤمنین، بشارت میدهد مؤمنین را. کدوم مؤمنین؟ مؤمن فقط بگی من ایمان آوردم و بس؟ نه، بعد از ایمان بدون عمل صالح به درد نمیخوری. الذین یعملون الصالحات، آن مؤمنینی که عمل صالح انجام میدهند، آنها را بشارت میده. بشارت به چی؟ اما بالخصوص از کفار. کدوم قشر؟ مشرکینی که با خدا شریک میگیرند. میترساند آنهایی را که گفتند خدا برای خودش فرزند انتخاب کرده. ببینید مشرکین، هر یکی برای خدا نائبی علیه بالله انتخاب کرد. مسیحیان میگند خداوند عیسی را فرزند خود قرار داد و نائب خودش گذاشت، بعد از اون امور را به عیسی سپرد که توی عیسی به هر که میخوای هر چی میدی بده، اختیار داری. یهودیان درباره عزیر همین اعتقاد را دارند. مشرکین مکه درباره فرشتگان همین
اختیار را دارن. امروز هم ما خیلی داریم افرادی که اهل خرافاتند، اونها هم عقایدشون شبیه همین عقاید هست. میگوین خداوند فلان انسان را، فلان شخصیت را، فلان پیر را، فلان ولی را، فلان نبی را به عنوان نائب خودش انتخاب کرده و به ما انسانها دستور داده که هرچی میخواهیم از او بخواهیم. خداوند این را رد میکنه. خدا میفرماید این پیغمبر آمده تا بترساند اونهایی را که میگویند اتخذ الله ولدا، خداوند برای خود فرزند انتخاب کرده یا نائب انتخاب کرده. خدا نائب ندارد، فرزند ندارد، همه کارها را خودش انجام میده. ما لهم به من علم، این افرادی که این چیزها رو میگند اونها نسبت به این مسئله، نسبت به خدا و الوهیت خدا هیچ علمی ندارن، نه خودشون ولا لآبائهم، نه پدرانشون. پدران اینها هم مثل اینها جاهل بودند، نادان بودند. اگر اونها میگفتند هم ملاک نیست، هم درست نیست. و خدا میفرماید این کلمه که انسان با خدا کسی را شریک بگیرد به عنوان فرزند، به عنوان نائب، به عنوان جاینشین، ولیعهد، علیاذ بالله، این سنگین ترین کلمه هست. کبرت کلمتا تخرج من افواههم، بسیار سنگین است چنین کلمه ای که خارج میشه از دهانشون. این که برای خدا نائب میگیرن، فرزند میگیرن و میگن او مثل خدا میتونه متصرف باشه، کارهای ما را انجام بده. این یقولون الا کذبا، نمیگوین مگر دروغ میگند. اینا دروغ میگویند، افترا بر خدا هست. الله عزوجل از همه این عیوب، اینا در حق الله عیب هستند. برای من و شما افتخاره که یه فرزند داشته باشیم، 2 تا داشته باشیم، 4 تا داشته باشیم. بالاخره هر کسی همسری داشته باشه خودش را خوشبخت میدانه. هر کسی در کارهایش یک نائب، یک ولیعهدی، یک کسی داشته باشه که کارهایش را انجام میده، خیلی خوش میشه. برای ما اینها، چون که ما نیازمندیم، مخلوق نیازمندی هستیم. یا ایها الناس انتم الفقراء، ای انسان ها شما همه فقیرید، یعنی محتاجین. ما محتاجیم، ما نیاز به فرزند داریم که بعد از این که مقداری ما ضعیف میشیم بره مغازه ما را اداره بکنه، بره کارهای ما را انجام بده، عصای پیری ما بشه. بالاخره خدای عزوجل که بی نیاز است، والله هو الغنی، خدا بی نیاز است، نیازی نداره که برای او نائب و برای او جانشین و ولیعهد تعیین میکنید. لذا الله میفرماید این یقولون الا کذبا، اینها نمیگویند مگر دروغ میگند. اینا همین دروغ و افترا هست. فلعلک باخع نفسک علی آثارهم، حالا خدای عزوجل اشاره میفرماید این نوع انسانهای گستاخ، بی ادب، اینها هدایت هم نمیشند که نسبت به خدا توهین میکنند. برای خدا همسر است، برای خدا فرزند، برای خدا نائب. و پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم بسیار حریص بودند بر ایمان اینها. هی تلاش میکرد، شب و روز کوشش میکرد که ابو جهل ایمان بیاره، ابو لهب ایمان بیاره، امیه، ولید، عتبه، شیبه. الله عزوجل اینجا پیغمبر خودش را هم تسلی میده، هم اظهار شفقت و اظهار ترحم میکند برای پیغمبرش. فلعلک اینجا برای ترجی نیست، شاید به اون معنا نمی کنیم، اینجا برای اشفاق است، یعنی قابل شفقتی ای محمد صلی الله علیه وسلم، قابل ترحمی که تو خودت را به کشتن میدی. فلعلک باخع نفسک، باخع نفسک یعنی هالک نفسک، خودت را داری به کشتن میدی، به هلاکت میدی. علی آثارهم، پشت سر این مشرکان. ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث، وقتی که به این، اگر ایمان نیاورن به این سخن، یعنی وقتی به قرآن ایمان نمیآورن، شما خودت را به کشتن میدی. اسفا، از روی چی؟ تأسف، حسرت میخوری. چرا ایمان نمیارن؟ چرا هدایت نمیشوند؟ خب اینا مقدرشون نیست، اینا را خدا محروم کرده. بعد از این الله عزوجل میفرماید که اینها را خدا اگر مال داده، چون برای بعضی این شبهه پیش میاد که اگر اینها را خدا محروم کرده
و اینها مستحق جهنم هست. خب چرا خدا به اینها در دنیا ثروت و سرمایه داده، در دنیا رونق و زینت داده، در دنیا اباحتی دارند، بروی دارند. الله می فرماید انا جعلنا ما علی الارض زینة لها، ما قرار دادیم هر چی که بر روی زمین هست، زیبایی زمین و اینها را به انسانها دادیم، لنبلوهم ایهم احسن عملا، تا بیازماییم. اینا آزمایش هست. این افتخار نیست، این دلیل مقبولیت انسان. یک کسی سرمایه زیاد داره، این دلیل مقبولیتش نیست. تا بیازماییم ایهم احسن عملا، کدوم یک از اینها عملشون بهتر است. اما همین سرمایه های زمین یه روزی همه را خدا میگه من محو میکنم، نابود میکنم. این زمین فقط یک میدان صاف بدون آب و علف میماند. و انا لجاعلون ما علیها صعیدا جرزا، همانا ما قرار میدهیم آنچه که بر زمین هست همه را قرار میدیم صعیدا، میدان صاف، جرزا، بی آب و گیاه. یه روزی این زمین تبدیل به یک میدان صاف و بی آب و گیاه میشه. ام حسبت ان اصحاب الكهف. خب این مقدمه بود درباره مشرکین، چون پیغمبر خدا خیلی دنبال ایمان اونها بود. خداوند میفرماید شما کارت را بکن، تبلیغ بکن، ولی زیاد جوش نزن، خودت را اذیت نکن. ایمان اگر مقدرشون باشه ایمان میارن، اگر نباشه نمیارن. از اینجا اصل داستان شروع میشه، اون جریان شروع میشه، جریان اصحاب کهف. اما قبلا خدمت شما عرض کردم که وقتی خدای تعالی یه داستانی را مثل داستان یوسف، اصحاب کهف به صورت مفصل بیان بکند، خب انسان طبیعتش طوری هست که وقتی بره در بحر داستان، در عمق داستان، هی به جزئیات داستان میپردازد. اون درسی، اون نکته‌ای، اون نتیجه‌ای که باید از داستان بگیریم گاهی فراموش میشه. به این خاطر خدای عزوجل اول به صورت خلاصه بیان میفرماید، اون نتیجه‌ای که به دست میاد اون را ذکر میکنه، بعدا تفصیل داستان را بیان میفرماید. لذا الله میفرماید ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم، آیا شما فکر میکنید و میپندارید که اصحاب کهف یعنی اصحاب غار و اصحاب الرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، اینها از آیات عجیب و نشانات عجیب ما بودند؟ یعنی تنها همینها هستند؟ نه، ما نشانات عجیب زیادی در این دنیا داریم. خداوند میفرماید این که یهودی ها بی صبرانه منتظر جواب هستند و فکر میکنند جریان اینها بسیار عجیب هست و دلیل بزرگ بر قدرت خدا است. خدا میفرماید ما خیلی از این آیات داریم، آیات زیادی که دال بر قدرت خدا. خیلی ها را شما انسان ها میبینید ولی بهشون فکر نمی کنید، اصلا توجه نه. همین مرش نتیجهش پربارتر و بهتر هست، طعمش بهتره. درخت زیتون را در سوره نور انشاءالله میخوانیم. خدای تعالی میفرماید اون درخت زیتون که لا بحث لغوی. کهف به چی میگویند؟ کهف میگویند که اون سوراخی را، بعضی میگن کهف و غار یکی هست، اما بعضی میگن غار نقب المتسع فی الجبل. اما رقیم چیه؟ رقیم ان اصحاب الكهف، اینها رو گفته اصحاب کهف و اصحاب رقیم. بعضی میگویند که رقیم بار زعم کهف انها قریه خرجوا منها، ایشون نظرش اینه که اسم اون شهر رقیم هست. حالا یک شهری است که امروزه بطرا بهش میگن، نزدیک ایله هست که یکی از شهرهای روم باستان هست. اونجا بالاخره این شهر واقع شده، اصل این جوانها از اون شهر خارج شد. اما بعضی میگن رقیم به معنای از مرقوم است. مرقوم یعنی نوشته شده،
چون روی اون غار و ورودی اون غار یک تابلوی زدن، بعدن تابلو دارند. پس بعضی دیگه همین گفتند که الرقیم لوح کان فیه اسماؤهم و صفاتهم. تفسیر کبیر گفته نام اون تختی هست، اون تابلوی هست که نامها و صفاتشون اونجا. اول فتیتو، اینجا به صورت خلاصه داستان گفته میشه، اجمال قصه بعداً به تفصیل میپردازیم. الله میفرماید اذ اول فتیتو الى الكهف، زمانی که تعدادی از جوانها بودند، ایمان داشتند. یک چند تا بحث هستند، بنده بعداً بحث میکنم گرچه درباره اینا اختلاف است که این شهر کجاست الان و این غار کجاست. دومین بحث اینه که اینا چند نفر بودند. سومین بحث اینه که چه زمانی بودند. زمانش را الان خدمت شما عرض کنم که اینها بعضی میگویند که بعد از سیدنا عیسی بودند، چون دینی که اینها به اون دین گرویدن دین مسیحی بود. خب بعضی اعتراض میکنند روی این، میگویند که این سوال را کی مطرح کرد؟ یهودی ها. این سوال را یهودی ها مطرح کردند. اما یهود چطور؟ سوال یهود چون ضد مسیحیان است. اصلا یهودی ها مگر عیسی را چی میدانند؟ اصلا پیغمبر نمیدانند، هیچی که فرزند حرام میدونند. علیاذ بالله. چطور یهود سوالی میکنه که جوابش در جوابش کرامت متدینین مسیحی هست؟ جوابش همینه که خدا اینها را 300 سال اونجا لالایی کرد و خواباند و خدای عزوجل این سمت و اون سمت اونها را میگردند تا بدنشون خراب نشه. خب کرامتی برای اصحاب عیسی ثابت میشه یا نه؟ چطور یهود چنین سوالی میکنه که در این سوال جوابش کرامت دین عیسی است نه دین موسی؟ به همین خاطر بعضی گفتن نه، معلوم میشه اینا در زمان عیسی نبودن، در زمانهای گذشته بودند، اون زمانی که خود یهود به اونها اعتقاد دارند، باور دارند. اما بعضی میگن نه، در همین زمان عیسی قبل از ولادت رسول الله صلی الله علیه وسلم چند سال پیش این اتفاق افتاد. خب میگن وقتی چون اسلام داشت ترقی میکرد، اسلام داشت پیش میرفت، اینها احساس خطر کردند. قبلا با مسیحیان دشمن بودند، رقیب بودند، حالا احساس خطر کردند، گفتند که به جای رقیب بودن رفیق بشیم. مثل امروز، حالا ببینید امروز یهود و مسیح یکی شده، در حالی که تفاوتی که اونا با هم دارند، هیچ دو تا دینی با هم دیگه تفاوت ندارند. تفاوت همین قد کافی نیست که مسیحیان عیسی را میگن فرزند خدا، جز خدا، خود خدا، خدایشون هست. بعض یهودی ها همون خدا را میگویند که علیاذ بالله فرزند حرام. چقدر با هم دیگه تفاوت دارند. اما تفاوت ما موسی را به عنوان پیغمبر قبول داریم، تورات را به عنوان کتاب آسمانی، تمام انبیاء بنی اسرائیل را به عنوان پیغمبر قبول داریم، به اونها ایمان داریم. لا نفرق بین احد من رسله، بین هیچ یک از رسول ما جدایی قائل نیستیم، همه پیامبران خدا بودن. بعد از موسی عیسی را هم قبول داریم، انجیل را هم قبول داریم، کتاب خدا هستن، ولی اونها پیغمبر ما را قبول ندارن. از طرف ما هیچ اختلافی نیست. پس ببینید گویا بین اونها اختلاف 180 درجه است، بین ما کم درصده. ما همه چیز را قبول داریم، اونها مال ما را قبول ندارن، ولی احساس خطر از اسلام میکنن. امروز یهود و مسیحیان در کنار هم هستن یا نیستن؟ با وجودی که هم دیگر را خدای اونها را علیاذ بالله حرام زاده میدونند، ولی باز هم در کنار هم متحد شدن، چون احساس خطر میکنند از پیشرفت اسلام. پس اون زمان درست یهود با مسیح رابطه خوبی نداشت، ولی چون میدید که
کار اسلام داره به پیش میره، به این خاطر گفتم با اونها یکی بیشی اشکالی ندارد. لذا الله می فرماید اما بسیاری معتقدند که این جریان تقریبا 320 سال قبل از ولادت حضرت رسول صلی الله علیه وسلم اتفاق افتاد. در سال 250 میلادی، در سال 250 میلادی ولادت رسول الله چه سالی هست؟ 570 میلادی. این اتفاق در سال 250 میلادی اتفاق افتاد. خب در سال 250 میلادی این جوانها رفتن در منطقه از یمن بودند، اونجا پادشاهی بود. اون پادشاه یک دلیل دیگری که اونها یهودی ها میخواستن این قصه برملا بشه، اون پادشاه مشرک که این جوانها رو میخواست بکشه از فرزندان و نوادگان سیدنا اسماعیل بود، از یک تیره ای از فرزندان اسماعیل، چون فرزندان اسماعیل هم در حجاز هم در یمن بخش و پلا بودند، از فرزندان اسماعیل بود. لذا میخواستند که بگند که اون پادشاه مشرک از نزدیکان رسول الله و فامیل رسول الله بوده. علی ای حال در سال 250 میلادی این جوانها رفتن غار خوابیدن. چند سال طول کشید؟ 300 سال. یعنی کی دوباره برگشتند؟ 550 میلادی. 250 میلادی رفتند، 550 میلادی دوباره از خواب بیدار شدند. و رسول الله چه سالی متولد شد؟ 570 میلادی. یعنی آغاز این داستان 320 سال قبل از ولادت رسول الله است، پایان این داستان 20 سال قبل از ولادت رسول الله است. یعنی 20 سال قبل از ولادت رسول الله اینا دوباره زنده شدند و باز فوت کردند. بعضی این تاریخ را گفتند. علی ای حال، اما اینکه کجا بود در این رابطه خیلی اختلاف است. بعضی میگویند که اینها در شهری بودند به نام خلیج عقبه یا ایله، که این ایله در شمال همین خلیج، ببخشید خلیج عقبه همو ایله هست، در شمال این خلیج عقبه و ایله شهری به نام راقم یا رقیم بود، مال اونجا هستند. اما بیشتر اهل علم معتقدند که این در ساحل غربی ترکیه یک شهری هست به نام افسوس که از ازمیر فعلی 20 تا 25 کیلومتر به طرف جنوب ازمیر هست. الان ازمیر یک شهر معروف یک ترکیه است، الان زلزله آمده بود. جنوب ازمیر شهری هست به نام افسوس، اونجاست. بعضی دیگر میگن نه، شهر دیگری در ترکیه است به نام ترسوس، مال اونجا هستن. بسیاری معتقد هستن که این در فلسطین هست. در چی هست؟ فلسطین. علامه اندلسی میگه نه، این در اندلس هست، اندلس اسپانیا. حالا هر یکی از این علما مفسرین میگه من خودم رفتم اون غار را دیدم، تعداد استخوان اونجا تو غار هست، همین علائم هست. اصلش اینه که ما قبلا خواندیم که رهبانیت در دین مسیحیان بود. رهبانیت یعنی چه؟ یعنی گوشه نشینی، ترک جامعه، از جامعه فاصله گرفتن. خیلی از دراویش مسیحیان بودن، 2 نفر 3 نفر 5 نفر 10 نفر بیشتر کمتر می رفتن تو غاری، همونجا خدا را عبادت بکنیم، همونجا ذکر و یاد خدا، تا که می مردن همون غار قبر اونها هم می شد. حالا در خیلی از غارها در اسپانیا هم این علائم پیدا میشه، در فلسطین شام هم پیدا میشه، در ترکیه هم هست، در یونان هم هست. لذا هر عالم یک جایی را دیده و میگه که اینجا بوده.
به این خاطر الله عزوجل مشخصش نکرده. این افرادی که استخوان‌هایشون یا آثارشون در اون غارها دیده میشه، چون عموما راهبهای مسیحی در غارها پناه می بردن. هر غاری که مال اصحاب کهف نمیتونه باشه. ولی در روایتی هست در زمان سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنه گروهی داشت میرفت به طرف روم برای جنگ رومی ها. از شام میرفت به جنگ مسیحیان رومی. سپاهی را حضرت معاویه آماده کرده بود. بعد اینها از همون نزدیکی شهر ایله رد شدند که خیلی میگن در فلسطین ایله هست. بعد گفتم بریم همین غار را نگاه بکنیم. اونجا بود. عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما گفت که نروید که شما خدای تعالی گفته هر کسی اونجا بره نمیتونه. ولملئت منهم رعبا لولیت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. خدا به اون غار چنان خاصیتی داده که هر که بره از اونجا فرار میکنه، رعب و وحشت تمام بدنش را میگیره. به معاویه گفتند عبدالله ابن عباس اینطور میگه، گفت که توجه نکنید، برین نگاه بکنید. اما اینها وقتی که رفتن در غار ورودی غار، یک باد سیاه چنان وحشتناکی وزید که هر یکی از اینها را خیلی دور پرت کرد. بعضیا زخمی شدند. ابن عباس گفت من گفته بودم نرید. لذا از این روایت معلوم میشه که در همین ایله فلسطین هست. بالاخره معلوم میشه که اینها از دور قدیمی ترین بلاد هستند، ترکیه، عراق و بعد از اون شام. لذا الله می فرماید که اذ اول فتیت الى الكهف، زمانی که پناه بردن جوانها به غار. این جوانها داستانشون چی بود؟ این جوانها همه اشراف زادگان بودند، فرزندان اشراف بودند. اینها همیشه، چون انسان وقتی که از عقلش کار بگیره، عقل سلیم انسان را راهنمایی میکنه. همیشه میدیدند که پدران ما بت پرست هستند، این بت‌ها را خودشون درست میکنن، بعد خودشون جلویشون به سجده میفتن، گریه میکنن، داد و فریاد میکنن، و باز این بت‌ها را در اون روزهای خاص مراسم میبردن بیرون شهر. همه بت‌ها را ردیف میکردن، غذا درست میکردن، جلوی بت‌ها میگذاشتن، مراسم را انجام میدادن، بعد این غذاها را میخوردن. اینا میدیدن که این بت نه غذا درست میکنه، نه غذا میخوره، نه حرکتی داره، نه بالاخره کوچکترین اشاره. گفتن که این که نمیتونه خدای ما باشه. اولین کسی که از این جوانها همت کرد و از قوم فاصله گرفت، بعدن امیر هم ایشون شد. میگویند والله اعلم، میگویند اسمش بود مکس لمینا. این مکس لمینا فاصله گرفت از قوم، رفت بالاخره فرزند یکی از وزیر وزرا بود، زیر درخت نشست. گفت که من نمیتونم این را به عنوان خدا اینها را قبول کنم. کسی دیگه از این جوانها دید که اون جوان رفت، این دومی هم رفت، سومی هم رفت، چهارمی. چند نفری که در دلشون بالاخره اون جرقه توحید و یکتاپرستی زده شده بود، اینها رفتند و در دل اون نور ایمان و نور هدایت روشن بشه و این جرقه بزنه، دیگه الله عزوجل نصرت خودش را و موفقیت را میاره. و در هر نهضتی، اگر اون نهضت جوانی باشد، جوانگرا باشد، هر حرکتی، چه حرکت دینی باشه چه یک حرکت سیاسی باشه، اتکایش بر جوانها باشه، اون پیروز میشه، موفق میشه. لذا الله تعالی اینجا بقیه اوصافشون را ذکر نکرده، نگفته که از اول مؤمنون الی الکهف، مثلا مؤمنین به غار پناه بردند، موحدین به غار پناه بردند، یکتا پرستان به غار پناه بردند. نه، این تعبیرها نیست. چه تعبیریه؟ اذ اول فتیت جوانان. در واقع الله عزوجل تشجیع می کند بندگان خودش را، اون بندگانی که جوان هستند، اونا را تشویق می کند به سوی حق و مسیر حق آمدن، که شما اگر در مسیری قرار گرفتید، این مسیر پیروزه، این موفقه. لذا اینها وقتی که اینجا آمدند، اون
بزرگترشون که مکسلمینا هست، از بقیه پرسی شما چرا اینجا آمدید؟ اینا گفتن نه، چیزی نگفتند. مکسلمینا جرأت کرد، گفت که من به این خاطر آمدم که من اعتقاد ندارم اون کاری که این پدرهای ما دارن میکنند. من میگم رب ما اون ربی هست که این آسمان ها و زمین را پیدا کرده. لذا اینا را شنیده بودن، تعلیمات سیدنا عیسی علیه السلام گوش کنار بود، اما این بت پرست ها زده بودن مسیحیان را و یکتا پرستان را کلا کنار زده بودن. اینها هم اون دعوت به اونها رسیده، گفتن که اون میتونه رب ما باشه، اونی که این همه قدرت داره، ببین چه قدرتی هر روز میبینیم، ولی اینا چی کار میتونن بکنن؟ اینا هیچ کاری، هیچ عکس العملی نشان نمیدن. دومی گفت منم به همین خاطر آمدم، منم اعتقادم همینه. خلاصه سومی، چهارمی، تا اینکه اینها با هم، این 6 نفر شدن، اینها با هم گفتن که پس ما راهنمایی بگیریم از یک جایی و ما همون خدا را عبادت کنیم، بیایم یکتا پرست بشیم. اینا دین شرکی را، دین کفری را ترک کردند و یکتا پرست شدند. فقط خدا را، الله عزوجل از چنین بندگان خیلی خوش میشه، راضی میشه، بعد کمکشون میکنه. همین دلیل بود که خداوند کمکشون کرد. بالاخره اینها با هم جمع می شدن، در اوقاتی از عبادت می نشستن، مذاکره می کردن، خدا را عبادت می کردن، یاد می کردن، تا اینکه خبر به پادشاه رسید که فرزندان اشراف و فرزندان بالاخره اهل کابینه رفتند و اون دین را، دین یکتا پرستی را انتخاب کردند. اینها را احضار کرد و چون که اشراف زاده بودند، پادشاه به اینها مهلت داد، گفت شما را نمی کشم ولی خلی لباس کرد. ببین امروز همه مردم یک نوع لباس می پوشند، اون زمان نه، اون زمان اشراف زادگان یه لباس خاصی می پوشیدن، بقیه عامه مردم اجازه نداشتن لباس را بپوشند. مغلطه می شد اگر کسی می پوشید، اون لباس را می زدن، کتکش می زدند. لذا از لباس می شناختی که اینا اشراف زادگان هستند. اینا رو گفت شما باید این لباس را از تنتون بیرون بیارید. لباس را بیرون آوردن. بعد فرصت داد بهشون، گفت که اگر تا این مدت شما به دین خودتون برگشتید که برگشتید، بالاخره یک ارفاقی هست برای شما، کاری با شما نداریم، اما اگر برنگشتید شما را میکشیم، سنگسار میکنیم. اینها با هم دیگه گفتند، فرصت را گرفتن، گفتند باش، با هم دیگه مشوره کردند، گفتند که ما اگر به دین اینها برگردیم، برای همیشه جهنم را برای خودمون خریدیم، بیا از اینجا بریم. هجرت را ترجیح دادند، بریم برای خودمون یه منطقه، یه جایی که کسی نتونه مزاحم ما بشه، اونجا خدا را عبادت کنیم. بالاخره اینها به صورت مخفیانه از شهر خارج شدند، رفتن یه جای، دیدن یه چوپانی هست، مقدار گوسفند داره میچراند، با او صحبت کردن درباره مناطق و جای. او گفت که او متوجه شد که اینها یکتا پرست، اون گفت منم بر دین شما هستم، من هم با خود ببرید. گفت به من فرصت بدید، من ببرم گوسفندان را تحویل بدم. برد گوسفندان را تحویل داد به صاحبشون، خودش آمد، 7 تا شدند. بالاخره رفتن اینها، گفتن که خدای ما نمیدونیم کجا بریم، تو ما را راهنمایی کن. خداوند راهنمایی کرد. شما در آیات میخوانید که خداوند در دلشون آورد، فأووا الی الکهف، برید این غار پناه ببرید. اینا رفتن داخل غار، خسته بودند و بالاخره پریشان بودند، آشفته بودند، سرشون را گذاشتند. همون سر گذاشتن بود که خوابیدند. این خوابشون طول کشید تا اینکه خدای عزوجل دنیا را عوض کرد، نسلها عوض شدند. انسانها، اون پادشاه رفت و دیگه پادشاه آمد و دیگه رفت و دیگه آمد و بالاخره اون دین شرکی کلن رفت، تا اینکه این زمان پادشاهی آمد. اون پادشاه اسمش الله بهتر میداند، بعضی میگن اسمش بود دقیانوس. اون دقیانوس بالاخره دورش تمام شد، حالا یه پادشاه موحد و یکتا پرست بود.
این زمان اینها از خواب بیدار شدن، با هم دیگه صحبت کردن که چقدر خوابیدیم. یکی گفت یک روز، یکی گفت نه بیشتر از یک روز. از اینجا معلوم میشه، ببینید بعضی از مسائل را هم بدانید، اینا اولیاء الله بودن یا نبودند؟ اولیاء الله بودن که خدا این کرامت را بهشون داد. بقیه کسی که شما میگید ما میگیم اولیاء الله هستن، احتمال داره، چون ما از درون خبر نداریم. خیلی ها هستند که ظاهرشون عمده هست، به قول شاعر باطنشون گنده هست. ظاهرشون خیلی زیباست، باطن پر از شرک و کفره. ولی اینها کسانی هستند که ولایت اینها را، کرامت اینها را قرآن گواهی میده. حالا ببینید اینا با وجودی که اولیاء الله هستند، اولیاء هستند، خود الله نیستند، صفات الوهیت ندارند، علم غیب ندارند. اون میگه چقدر خوابیدیم؟ میگه یک روز. دیگری میگه نه، از یک روز کمتر بود، نیم روز بود ما خوابیدیم. 300 سال خوابیده خبر نداره، موت هم نبوده. این 300 سال چی بوده؟ خواب بوده. خب این 300 سال شب آمده، روز آمده، روز خورشید طلوع کرده، روشن شده، تاریک شده، باد وزیده، باران آمده، اینا اصلا خبر نشدند، اینا اصلا مطلع نشدند. لذا چطور انسان میره از اولیاء خدا کمک میخواد، اون که خبر نداره چی میگذره دور و برش، چه اتفاقات. شما از این داستان تدبر بکنید، نکته برداری بکنید، برداشت های مفید میتونید بکنید. لذا معلوم میشه که اینا عالم الغیب هم نبودن، اینا قدرتی هم ندارند. اولیاء قدرتشون خدا است که خدا به اونها رو کمک میکنه، خودش قدرتی نداره. اینا میترسن، میگه ما بریم ما را میکشند، ما را سنگسار میکنند. لذا بالاخره احساس کردن گرسنه ایم. اون بزرگترشون گفت که الان یک روزه یا نیم روزه این بحث را بذارید کنار، بری یک چیزی بیارید. پول بهش دادند، به یکی از اونها بره بازار. اونجا که رفت دید همه چیز تغییر کرده. البته این را خدمت شما عرض بکنم که تغییرات قدیم با تغییرات فعلی خیلی فرق میکنه. الله عزوجل به ما زمانی داده، به ما عصری داده که در عصر ما پیشرفت نسبت به گذشته خیلی زیاد هست، یک در هزار، یک در میلیون. اما تا 200 سال پیش، مردمان 200 سال پیش را بگیرید با مردمان 1000 سال پیش فرق آنچنانی نداشتند. زندگیشون زندگی کپری، زندگی چادرنشینی، زندگی آلونکی، زندگی با گاو گوسفند، سواریشون و مرکبشون عرض کنم که شتر و الاغ و اینا بوده. از همون 2000 سال پیش هم، 1000 سال پیش هم، 300 سال پیش هم. زمان ما زندگی ماشینی آمد. اون زمان قدیم با زمان جدید زیاد فرق نداشت. لذا وقتی که رفت ولی دید همه چیز عوض شده، تعجب کرد، ترس و لرز و آخر گفت خب یه غذای ببرم به دوستانم بگم، معلوم نیست این دیگه شهری است، ما جای دوری آمدیم، سرگردان شدم. بالاخره هر احتمالی با خودش داد تا اینکه اونجا رفت و میخواست که خوراکی، نانی، غذای هرچی میخواست بخره. اونجا وقتی که پول را داد گفت عجب پولیه، این پول از بالاخره عهد قدیم هست، پولها تاریخ داشتن، این مال 300 سال پیشه. گفت نه، پول مال الان است، مال خود ماست. بالاخره این طرف اون طرف معلوم کردن، گفتن این خزانه کجاست، این گنج کجاست، این پول را از کجا آوردی؟ پلیس با خبر شد، مأمور با خبر شد، ایشون را دستگیر کردن تا بردن پیش پادشاه. حالا میبینن نه مأمور اون مأمور هست، نه پادشاه اون پادشاه است. حالا متوجه شد که بالاخره همه چیز تغییر کرده. اعلام کرد که بله ما مدت پیش از اینجا رفتیم و در غاری هستیم. اونها هم در پرونده هاشون داشتند، اینا بچهای معمولی نبودند، 6 نفر از اشراف زادگان بودند. اینا رفتند و ناپدید شدند. وقتی که پرونده ها را نگاه کردند، اسمای اینها را متوجه شدند که اینا همون جوانهایی هستند از همون 300 سال پیش تا حالا اینا چی بودند؟
خواب بودند. لذا ادامه را میخوانیم. اما آیات الله عزوجل میفرماید اذ اول فتیت، زمانی که پناه بردن این جوانها. کجا پناه بردن؟ الی الکهف، به غار. اما ببینید چی گفتند. این مناجات اولشون زیبنده این است که انسان با خدایش راز و نیاز کند. لذا اینها هم راز و نیاز کردن. فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمه، آنها گفتن بار الها به ما بده از جانب خودت رحمت بزرگی بده، رحمت وسیعی نصیب ما بگردان. و هیئ لنا من امرنا رشدا، و مهیا کن برای ما، آماده کن در این امری که ما داریم. امرنا یعنی امر هجرت. این هجرتی که ما انجام دادیم ما را رشدن راهنمایی کن، به ما راهنمایی کن ما کجا بریم، چی کار بکنیم. جایی بلد نیستیم، پریشانه، نمیدونه کجا بره، خطر هست که دستگیر بشیم، اعدام میشیم. لذا پیش پروردگار مناجات کردند و تو غار اراده نداشته اونجا بمانند. الله می فرماید فضربنا علی آذانهم فی الکهف، ما گوشهای اونها را بر گوشهایشون زدیم، یعنی گوشهای اونها را بستیم در غار. سنین عددا، تعدادی سال. این اجمال قصه است، خلاصش است. ثم بعثناهم، سپس ما اونها را دوباره از اون خواب بیدار کردیم بعد از مدتی. الان مدتش تو تفصیل میاد. لنعلم ای الحزبین، تا اینکه مشخص کنیم. لنعلم یعنی ظاهر کنیم، آشکار کنیم. علم به معنی ظهور است. ای الحزبین، از این دو گروه کدام دو گروه احصا لما لبثوا امدا، بیشتر حفظ کرده اون چیزی که ماندند از نظر مدت. یعنی کدوم گروه؟ حالا دو گروه بودن، این دو گروه کدام هستن؟ بعضی میگه همین دو گروهی که با هم اختلاف کردن. یکی گفتن لبسنا یوما او بعض یوم، یکی گفتن نه بیشتر از این ماندیم. این دو گروه با هم چی داشتند؟ اختلاف داشتند. گفتند که بعد از این مدت مشخص میشه کدوم یک. هر دو تا اشتباه بودند، هر دو تا اشتباه بودند. بعضی میگه نه، بین اینها و گروهی که بیرون بود، مردم بیرون که در تاریخ نوشته شده بود. بالاخره تا اینجا خلاصه اش هست. این خلاصه داستان بود که خدا اینها را به غار برد چون اینها دعا کردند. خدا در غار اینها را خواباند. این نتیجه دعا، نتیجه استقامت، نتیجه خروج در راه خدا، نصرت خدا میاد. و بعد از مدت خدا بیدار کرد، همه چیز عوض شده بود، دنیا متغیر شده بود. اما تفصیل داستان از اینجا، تفصیل نحن نقص علیک به صورت مفصل بیان میشه. الله می فرماید نحن نقص علیک نبأهم بالحق، ما بیان میکنیم بر تو ای محمد صلی الله علیه و سلم، نبأهم اخبار اونها را به حق بیان میکنیم، بر اساس واقعیت بیان میکنیم. انهم فتیة آمنوا بربهم، همانا اینها جوانانی بودند که ایمان آوردن به ربشان. اینا جوانانی بودند که در دل اونها انابت بود، حق طلبی بود، ایمان آوردند، هدایت شدند. وزدناهم هدا، ما در اونها افزودیم هدایت را، هدایتشون را بیشتر کردیم. وقتی خدا میبیند این بنده به سمت خیر میاد، خیر بیشتری خدا بهش میده. به سمت هدایت میاد، هدایت بیشتری خدا بهش میده. و بعد وقتی که بر بنده ما 4 درجه برای هدایت اول خوانده بودیم، اون 4 درجه اینجا هست. این 2 درجه شد. آمنو بربهم انابت است و زدناهم هدایت است. اما وقتی که مشکلات برایشون آمد، استقامت کردند. بعضی از ما هستیم که مشکلات میاد، تعهد میدیم چشم دوباره از این غلطا نمی کنیم. بعضی اینطور هستیم. مسیرت مسیر حقه، چرا
این قبول میکنی، تعهد میدی که دیگه کار دین نمیکنم، کار دعوت نمیکنم، کار تعلیم انجام نمیدهم. استقامت باید بشه. استقامت را هم الله میده. الله تعالی میفرماید اینا چون استقامت کردند من ربط القلب به اونها دادم. ربط القلب یعنی دلشون را قرص کردم، چنان مطمئن و چنان دلشون عرض کنم قرار گرفته بود که دیگه هیچ چیزی اینا را پریشان نداشت. الله میفرماید و ربطنا علی قلوبهم، ما دلهای اونها را گره زدیم، یعنی قرص کردیم، ثبات دادیم. اذ قاموا، زمانی که اونها قیام کردند، برخاستند، فقالوا ربنا، برخاستند و استقامت کردند. و استقامت بر چی؟ استقامت بر توحید، استقامت بر یکتاپرستی. اونا گفته این بتها خدای ما نیستند، خدای ما اون ذاتی که زمین و آسمان را آفریده. فقالوا ربنا رب السماوات والارض، گفتن رب ما رب آسمان ها هست و زمین است، اون ربی که آسمان ها و زمین را آفریده. لن ندعو من دونه الها، ما هرگز صدا نمیزنیم بغیر از اون خدا. دیگه خدا ما صدا نمیزنیم، ما فقط او را صدا میزنیم. خیلی ها هستند که غیر از خدا دیگران را صدا میزنند. یا فلان تو دست منو بگیر، یا فلان تو مشکل من حل کن. نه، انسان باید فقط خدا را صدا بزنه. این تعلیم قرآن است. لن ندعو من دونه الها، ما هرگز نمیخوانیم، فریاد نمیزنیم بجز او معبود دیگر. چرا؟ اگر این کار را بکنیم لقد قلنا اذا شططا، ما گفتیم در این هنگام، شططا یعنی زیاده روی، ما از حد گذشتیم، ما تجاوز کردیم، شرک کردیم اگر ما غیر خدا را صدا بزنیم. اما این قوم ما را ببین چقدر گمراه شده. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهه، این قوم ما بغیر از خدا دیگران را معبود گرفته. اتخذوا من دونه آلهه، گرفتن بغیر از الله دیگران را به عنوان خدا. لولا یأتون علیهم بسلطان بین، چرا یک دلیل روشن و آشکاری برای این نمیارن که این معبود است؟ دلیل ندارن که غیر خدا بتونه معبود بشه. فمن اظلم ممن افترى علی الله کذبا، چه کسی ظالم تر از اون انسانی که افترا میگوید بر خدا دروغ. ببینید دروغ بر خدا همینه که مشرکان درست میکنن. یکی میگه خداوند برای خودش فرزندی انتخاب کرده، یکی میگه نه خدا نائب داره، جانشین داره. بعضی از مشرکان زمان ما میگویند میگه این همه عالم را خدا دیگه به همه رسیدگی نمیکنه. خدا به کارهای بزرگ و درشت مثل یک رئیس جمهور که کارهای مهم را میپردازه، کارهای کوچک را، اینکه اینجا اسفالت بکن، این خانه را برق بکش، اونجا نمیدونم سدی درست کن، پل درست کن، اینها را مدیران سطح پایین درست میکنن. لذا خداوند امور پایین را سپرده به همین پیر صاحب ها، اولیاء الله، بزرگان. اینها را گفته اگه کسی بچه ای خواست شما بدید، مال خواست شما بدید، کارهای کوچک را به اینها سپرده. این افترا بر خداست، این دروغ گفتن بر خداست. کسی چنین ادعای میکنه از کجا ثابت میکنه؟ از قرآن، از سنت، تعلیم پیامبر. آخه نمیشه که ما اعتقاد و باور را از ذهن خودمون بسازیم. لذا اینها نسبت به قومشون همین گفتن که این قوم ما به غیر از الله دیگران را معبود گرفته. لن ندعو من دونه الها، ما هرگز به غیر از خدا دیگه معبودی نمیگیریم. و اینها ظالم هستن که بر خدا افترا میگوین. فمن اظلم ممن افترى علی الله کذبا. و اذ اعتزلتموهم وما یعبدون الا الله، الله میفرماید وقتی که شما از قوم جدا شدید، وقتی که از مردم خودتون، از شهر خودتون فاصله گرفتید، و ما یعبدون الا الله،
وقتی که فاصله گرفتید از خدایان باطل اونها، از اونهایی که اونها عبادت میکردن بجز الله، فأووا الی الکهف، شما پناه ببرید به این غار. خدا راهنماییشون کرد، خدا الهام کرد، خدا نشان داد که بریم به طرف غار. ینشر لکم ربکم، خدا در دلشون انداخت، خدا در دل اونها الهام کرد. ببین پیغمبر نبودن که خدا وحی بکنه، اما خدا در دلشون القا کرد، الهام کرد. چی فرمود؟ ینشر لکم ربکم من رحمته، الله عزوجل بر شما نازل می کند. ینشر لکم یعنی علیکم، الله می ریزد بر شما رحمت خودش را، سرازیر می فرماید رحمت خودش را. و یهیئ لکم من امرکم مرفقا، الله عزوجل کار شما را آسان می کند. هر کسی که برای خدا حرکتی بکند، در راه خدا مشقت تحمل بکند، خدا کارش را آسان می کنه. گاهی مردم ناامید میشن که فلان انسان مشکل برایش جدیه، خطر جدیه، اما چون فلان انسان در مسیر حق است، در مسیر الله است، الله کارش را آسان میکنه. الله تعالی یک فرجی، یک راه حلی الله تعالی درست میکنه. حالا اینها اونجا خوابیدند، خدای عزوجل چه امکاناتی الله طوری کرد که خورشید هر روز میتابید، ولی اون نور خورشید و اون عرض کنم که اکسیژنی که از خورشید یا انرژی که از خورشید باید به انسان برسه به اینها میرسید، اما اون گرمی و سوزان بودن خورشید که انسان را اذیت میکنه اون بهشون نمیرسید. حالا چطور؟ بعضی میگن دهنه غار به طرف شمال بود، دهنه غار به طرف شمال بود. خب خورشید از مشرق میاد به مغرب میره، بالاخره یا از این طرف غار یا از اون طرف غار خورشید عبور میکرد. بعضی ها شکلهای هندسی کشیدند، تفسیرها که به این شکل بود. بالاخره خورشید از طریق بالاخره تابش خورشید ثابت کردند که یعنی طبیعی هست، دیگه تو غار نمیزنه. خیلی جا هستن که همیشه خورشید بر اونها نمیتابه. اما بسیاری از اهل تفسیر میگه اینجا خدای تعالی داره یک کرامتی از اونها بیان میکنه. لازم نیست ما یک شکل هندسی بکشیم. تو غار بودند، موقعیتشون هرچی بود، دهنه غار شمال بود، جنوب بود، مشرق بود، مغرب بود، ولی خدای عزوجل این کرامت را به اونها داده بود که خورشید مستقیما، حرارت خورشید، گرمی خورشید اونها را اذیت نمیکرد. این یک مسئله. مسئله دوم اینه که الله تعالی میفرماید خداوند اونها را راست و چپ میغلطانید. چون انسان وقتی که بدنش همیشه به روی زمین باشد، شما دیدید بعضی مریض ها را که بالاخره زخم میگیرند، وقتی که زیاد میفته و تکان نمیخوره بدنش تمام عفونت میکنه. چون این بدن وقتی که همش با زمین تماس داره و هوای آزاد به بدن نمیخورد، اکسیژن را جذب نمیکند، بالاخره هرچی که اونجا سلول هایی هستن اونها میمیرند، از بین میره و اکسیژن به اونها نرسه. کم کم اون قسمت بدن عفونت میگیره، میکروب میاد، خراب میشه، زخم بستر میشه. اینها را الله عزوجل به خاطر اینکه زخم بستر نشوند، حالا اینجا مردم بعضی راهکارهایی دارند، از این تختهای برقی، تشکهای برقی میگیرند که اون ماساژ میده، ولی اونم زیاد تاثیر نداره. الله عزوجل برنامه ریزی بهتری برای اینها کرده بود. خدا دستور داده بود لابد فرشتگان میکردند. اینا که خواب بودند هر ساعت اینا رو میغلطاندند، گاهی به چپ گاهی به راست، گاهی به چپ گاهی در طول این 300 سال. الله وقتی بخواد به بنده خودش کرامت بده، برای اینکه بدنشون خراب نشه، زخم نشه و بدنش تر و تازه بمانه، سالم بمانه، الله تعالی میفرماید و نقلبهم ذات الیمین و ذات الشمال.
یعنی این بدن اینها را ما میگردانیدیم چپ راست چپ راست تا اینکه بالاخره اون زخم را نداشته باشه. الله می فرماید و ترى الشمس اذا طلعت، و ترى الشمس می دیدی خورشید را وقتی که طلوع میکرد، تزاور عن کهفهم، تزاور یعنی تمیلو متمایل میشه از غارشون، یعنی مستقیما تو غار نمیزد، این طرف چپ یا راست متمایل میشد. و اذا غربت تقرضهم ذات الشمال، هرگاه غروب میکرد خورشید میپیمود چپ را، جانب چپ را، یعنی در طلوع از راست غارشون رد میشد، در غروب از چپ غارشون، داخل غار نمیرفت. و هم فی فجوة من، اونها در یک میدان وسیع در غار بودند، غار خوب کشاد بود، در جای کشادی از غار بودند. ذالک من آیات الله، در وسط داستان خدا میفرماید این یکی از نشانات الهی هست. من یهد الله فهو المهتدی، هر کسی که خدا او را هدایت کند او هدایت یافته هست. و من یضلل، هر کسی که خدا گمراهش کند، فلن تجد له ولیا مرشدا، هرگز نمیابی برای او حامی که او را راهنمایی کند. ولی به معنی چی؟ ناصر، حامی که مرشدن او را راهنمایی کند. ولی اینها چون با خدا بودند، خدا هم ولی اونها بود، هم نصیر اونها بود، هم مرشد اونها بود، اونها را راهنمایی میکرد. خدا حتی نمیگذاشت که کوچکترین زخمی بر بدنشان و عفونتی بر بدنشان قرار بگیرد. اینقدر یک مادر از بچه خودش نگهداری نمی کند، خسته میشه، همش این سمت و اون سمت. اما الله تعالی می فرماید در غار طوری بودند که فکر میکرده بیدارند، چشمایشون خواب بودند، چشمایشون طوری بود که فکر میکردی بیدار هستند. و تحسبهم ایقاظا و هم رقود، شما میپنداشتی آنها را که بیدارند در حالی که آنها خواب بودند. و نقلبهم ذات الیمین و ذات الشمال، میغلطانیدیم آنها را، میگردانیدیم آنها را به طرف راست و به طرف چپ، به جانب راست و به جانب چپ. یعنی خدا میفرماید که ما این طرف اون طرف تا بدنشون خراب نشه. و کلبهم باسط ذراعیه بالوصید، سگ اونها هر دو ذراعش را، هر دو دستهاش را دراز کرده بود. بالوصید یعنی اون چارچوب در، وصید میگن اون ورودی را، بعضی درها که در باشه اون چارچوب را میگن وصید، یعنی اون دروازهش اونجا سگ نشسته بود. لو اطلعت علیهم، اگر اونجا مطلع میشده یعنی سرک میکشیده میرفتی نگاه میکردی، خدا چنان وحشت ایجاد کرده بود که لولیت منهم فرارا، از اونها فرار میکردی، میگشتی که فرار میکردی. ولملئت منهم رعبا، و وجودت پر میشد از رعب، از وحشت. به همین دلیل ابن عباس گفت که به مسلمانان، به صحابه گفت نروید اونجا، خدا وحشتی انداخته نمیتونی ببینی. قبول نکردن، رفتند ضربه خوردند. الله عزوجل میفرماید و کذالک بعثناهم، این کاف لبیان الکمال است، یعنی بعد از مدتی ما اونها را بیدار کردیم لیتساءلوا بینهم، بیدار کردیم اونها سوال میکرد از هم دیگه، لام عاقبت است، نتیجه شد اونها سوال کرده از هم دیگه. ببین چی میگفتن؟ قال قائل منهم کم لبثتم، گوینده ای از اونها گفت چقدر اینجا ماندید، چند روز ما مگه آمدیم؟ قالوا لبثنا یوما او بعض یوم، یک گروهی گفت ما یک روز ماندیم یا نصف روز ماندیم. گروه دوم چی گفت؟ قالوا ربكم اعلم بما لبثتم، رب شما بهتر میداند آنچه که شما اینجا ماندید، الله بهتر میداند. بسیاری از علما که ماشاءالله استدلالشون از اشارات آیات هم است،
اینجا استدلال کردن چون درباره اینها اختلاف است، 5 نفر بودند یا 6 نفر یا 7 نفر یا 8 نفر. بالاخره بعضی از همین آیه استدلال کردن که چند نفر بودند. ببین قال قائل، یک قائلی گفت، یک گوینده گفت. خب چند نفر شد؟ یکی دیگه، یک نفر گفت. چند روز ماندید؟ قالوا لبسنا یوما او بعض یوم. قالوا چه صیغه ای هست؟ جمع. اقل جمع چند نفره؟ 3 نفر. پس حداقل 3 نفر گفت که یک روز یا بیشتر. خب با اون یکی اولی چقدر شد؟ 4 تا. قالوا ربکم، اون گروه دیگه گفت که خدا بهتر میداند. قالوا، اونا هم حداقل 3 نفر، چون قرآن تا 7 تا بیشتر نرفته. قرآن اونا هم 3 نفر گفتن که پس 3 تا اونها و 3 تا اینها و یکی اولی میشه چند تا؟ 7 تا. بعضی میگه 7 تا بودن. ابن عباس چون آیه بعدی میگه، خدا میگه که بعضی از شما میدونید، ما یعلمهم الا قلیل، تعداد اندکی میدانند چند نفر بودند. ابن عباس رضی الله عنه میفرماید که من از همون تعداد اندک هستم، من میدونم چند نفر بودند. گفتن چند نفرن؟ گفت 7 نفر، 8میشون سگشون هست. لذا درباره تعداد راجح ترین قول همینه که 7 نفر بودن. الله میفرماید قالوا ربكم اعلم بما لبثتم، آنها گفتند رب شما بهتر میداند شما چقدر ماندید. هر چقدر ماندید دیگه. فبعثوا احدكم بورقكم، بفرستید یکی از خودتون را به وسیله این ورق یعنی پول، سکه، الى المدینه، به شهر بفرستید، اونجا هم بره غذای پاکی بیاره. ببین اگر مؤمن باشی و مؤمن واقعی باشی، هر شهری سرت افتاد ببین پاکترین غذا کدومه. بعضی متاسفانه اصلا به این مسائل توجه نمیکنه، هر چی میگه باشه بخوریم. اما بعضی ها ورع و تقوا را رعایت میکنن. هی از علما میپرسند که این مثلا مرغهای سنتی، کشتار سنتی اینا جایزه؟ نمیدونم یخزدهش جایزه؟ فلان ذبیحه جایزه؟ بعضی تحقیق میکنند، بعضی نه، اصلا هر چی جلوشون باشه میخورند. یک کسی تعریف میکرد، میگفت ما رفتیم تهران یا جای دیگه، یه رستورانی بوده که خب این رستوران اونجا غیر مسلمان ها هم میرفتند و کار میکردند. شاید ترکیه بود، یادم نیست کجا بود الان دقیق. میگه که آوردن لیست غذایی که از این غذاها برداری. میگه ما اصلا نمیدونستیم این چه نوع غذاهایی است. خلاصه دست روی یکی گذاشتیم، گفتیم از این بیار. او گارسون هر که بود تعجب کرد، به ما نگاه کرد، گفت شما مسلمانید؟ گفتیم بله. گفت خب این گوشت خوکه بیارم؟ گفتن نه از این نمیخوایم ما. منظور اینه که بعضی از ما هر جا بریم میگیم که بالاخره یه غذای خوبی باشه، فکرش نمی کنیم که بالاخره این چیه، از چی درست شده، از کجا آمده. اما اینها ببین چقدر تقوا دارند. هنوز اینا زیر دست استادی نبودند که این مسائل را، ولی الله عزوجل در دل اونها تقوا و خدا ترسی را گذاشته. میگه برید فلینظر ایها ازکا طعاما، تو شهر ببینید که غذا و طعام کی پاکتره. هر کسی که پاکتر غذا، چون در شهر اهل توحید هم بودند، اهل شرک هم بودند. اهل شرک که ذبیحه را میکشتن به نام بتها میکشتن، اما اهل توحید به نام الله میکشتن. لذا برید بررسی کنید، تحقیق بکنید، از هر که نخرید. فلینظر ایها ازکا طعاما، ببینه که کدوم یک از اونها طعامش پاکیزه تر است. از ابن عباس هست که احل ذبیحه و کانوا یذبحون للطواغیت. ازکا طعاما یعنی احل ذبیحه، ببینید که ذبیحه چه کسی پاکتر است، چون که بعضی از اونها برای بتها میکشتند و بعدا میفروختند. لذا
این حلت و حرمت را هم خیلی اهمیت نهادند. ولیتلطف، فلیأتکم برزق من، از همین طعام رزق خوراکی بگیرند و بیارند، اما ببین ولیتلطف، آهسته آهسته. حالا تلطف یکی معنیش اینه که بسیار مخفیانه کسی متوجه نشه. بعضی میگن تلطف نه، نرمی را میگند، با کسی درگیر نشید، حرفتون را بالاخره در حد غذا خریدن بزنید و بیایید تا کسی از آدرس ما باخبر نشود. ولا یشعرن بکم احدا، خبردار نشود از شما، از حضور و وجود شما در اینجا کسی. چرا؟ اگر خبردار بشن چه کار میکنند؟ انهم این یظهروا علیکم، همانا این مردم شهر اگر مطلع بشوند بر شما، یرجموکم، شما را سنگسار میکنند، او یعیدوکم فی ملتهم، یا شما را برمیگردانند به دین خودشون، شما را مجبور میکنند. اگر شما به دین اونها برگشتید، ولن تفلحوا اذن ابدا، دیگه شما هرگز رستگار نمیشید، شما دیگر روی کامیابی را نمی بینید، برای همیشه بدبخت میشید. الله تعالی می فرماید اما وقتی که رفتند دیگه لو رفتند، اونجا رفتند لو رفتند. حالا اونجا دو گروه بودند در شهر. یک گروه اهل توحید بودند که یکتاپرست بودند، هم اعتقاد به توحید داشتند هم اعتقاد به قیامت داشتند. اما یک گروه دیگه مشرک و بت پرست بودند. مشرکان همیشه به قیامت اعتقاد ندارند، اونها میگن که امکان نداره انسان یک بار بمیره دوباره زنده بشه. شما این آیات زیادی در قرآن خواندید، دلایلش را هم خواندید. بالاخره اینها با هم جر و بحث داشتند، همیشه دلایل، همیشه مناظرات، تا اینکه بالاخره در شهر پیچید که جوانانی مال 300 سال پیش حالا پیدا شدند، ناپدید شده بودند، حالا پیدا شدند. همه خبر گرفتن چی شده؟ بسیار گفتن اینا تا حالا موت بر اونها آمده بود، بعضی گفتن نه اینا تا حالا خواب بودن. بالاخره معلوم شد که چه موت باشد چه خواب، که همون اخو الموت است، برادر مرگ هست. بالاخره بعد از این همه مدت پس خدا قادر است. اون گروه حق، اهل توحید، اهل ایمان غالب شدند. غالب که شدند، بعدن گفتم ما اینجا مسجدی درست میکنیم. بعد از اینکه غار تمام شد، الان داستان را من تکمیل بکنم، بعدن آیت را ترجمه بکنم. اینا وقتی که پیش پادشاه رفت، بردند همین فرد را که برای غزا آمده بود، به تاریخ نگاه کردند، پرونده های این گریخته شدگان، اینایی که فرار کرده بودند نگاه کردند، به این نتیجه رسیدن بله اینها درسته. و همین زمانی که این سکه نشان میده اینا رفتند، در اون زمان دقیانوس قدیمی رفتند. حالا پادشاه دیگه آمده بود، گفتن که چه کار بکنیم؟ همه مردم آماده شدن، خوشحال شدن، گفتن میریم از اینها سر میزنیم. خلاصه پادشاه برداشت جمعی را، تمام شهر را افتاد به طرف غار رفتند. اونجا که رفتند، این فرد همراه اون اصحاب کهف جلوتر رفت و به رفقایش گفت که جریان چیزی دیگه هست، تمام مردم شهر آمدن، پادشاه آمده. اون زمانی که ما اینجا آمدیم چند صد سال پیش بوده، حالا کلن حکومت عوض شده، حکومت به دست موحدین هست، هم کیشان خود ما هست و الان ما هیچ مشکلی نداریم، خدا ما را کمک کرده. اینا اصلا باور نمی کردن خدای عزوجل اینطور از اونها پذیرایی کرده و این کرامت را به اونها بخشیده. بالاخره همه آمدن، مردم هم به استقبالشون، با مردم ملاقات کردند، معانقه کردند و با مردم تا لحظات نشستند. مردم گفتند باید شما بیایید شهر، اونجا با ما زندگی کنید، الان خطری نیست. ولی اینها این غار را ترجیح دادند، گفتند که این غاری که الله عزوجل این را برای ما خانه امن قرار داد و
صدها سال اینجا ما را خدای تعالی سالم و محفوظ نگه داشت، این غار را دیگه ترک نمی کنیم، ما همینجا میمانیم. بالاخره بعد از ملاقات چقدر طول کشید خدا میدونه. قرآن نگفته، قرآن به جزئیات نپرداخته. این همه اختلاف که بنده در صورتهای مختلفی عرض کردم اختلاف وجود دارد، درباره اینکه چند نفر بودن اختلاف وجود دارد، درباره که کجا بودند اختلاف وجود دارد، کدوم شهر بود اختلاف وجود دارد، چه زمانی از تاریخ بود، کدوم پادشاه بود، قبل از مسیح بعد از مسیح اختلاف وجود دارد، به دلیل اینکه قرآن کتاب داستان نیست. قرآن به جزئیات نمی پردازد. اگر کتاب تاریخ بود، کتاب داستان بود، می گفت در سال فلان در شهر فلان موقعیت تاریخی، موقعیت جغرافیایی همه را بیان می کرد، خب اختلافی نبود. قرآن هدفش اون ابعاد داستان نیست، اون جزئیات نیست، اصلا اونها را بیان نمی کنه، چون ربطی به من و شما نداره که ترکیه بوده یا عراق بوده، فلسطین بوده یا اندلس بوده. مهم اینه که این درس را بگیریم که رب قادر و مقتدر میتواند بندگان خودش را بخواباند، بعد از 300 سال بیدار بکند. لذا عظمت خدا، قدرت خدا و این که خدا چه کرامتی میده به بندگانش. اون جوانی که به خاطر دین هجرت میکنه، اون جوانی که به خاطر دین خودش را به خطر میاندازه، خدا برایش معجزه میکنه. این درس ها را، این نکات را باید ازش بگیریم دیگه. به این خاطر به جزئیات قرآن نپرداز. خیلی چیزها هستن که در ادیان گذشته جایز بوده. همین سجده تعظیمی شما خواندید، یک بزرگی که بهش احترام میگذاشتن همه سجده میکردن، سجده احترام نه سجده عبادت. مثل این که فرشتگان آدم را سجده کردن، برادران یوسف یعقوب کی را سجده کرد؟ یوسف را سجده کردن. ولی در این دین اینا ممنوع هستند، اینا منسوخ هستند. همچنین اون زمان مسجدی بر قبر درست میشه، الان مسجد بر قبرستان ساخته نشه. قبرستان محل عبادت نیست، محل زیارت قبور هست. اونجا برو سلامی بگو و دعایی در حق مرده بکن، برگرد دیگه. اونجا جایی نیست که بشینی مسجد و عبادت کنی. لذا الله می فرماید اذ یتنازعون بینهم امرهم، زمانی که با هم اختلاف کردند فی ما بینشان درباره این افراد، فقالوا ابنوا علیهم بنیانا، کفار گفتند بنا کنی بر آن بنای قبه‌ای، یک معبدی، ربهم اعلم بهم، الله بهتر میدانست نسبت به احوال اونها، اما مسلمانان قبول نکردند. قال الذين غلبوا على امرهم، گفتن کسانی که غالب شدن بر امرش، یعنی مسلمانان، چون که بحث زنده شدن بعد از مردن ثابت شد، گفتن لنتخذن علیهم مسجدا، حتما ما درست میکنیم بر آنها مسجدی درست میکنیم، یعنی مسجدی میسازیم. حالا بالاخره اونها مسجد خودشون را درست کردند که آثار اصحاب کهف، حالا این از بین رفته آثارش خدا میدونه کجا هست. سیقولون ثلاثه رابعهم کلبهم، حالا این بحث که چند نفر بودند، الله عزوجل میفرماید سیقولون، مردم میگویند، ثلاثه، سه نفر بودند، رابعهم کلبهم، چهارمیشون سگشون بود. و یقولون خمسه، بعضی میگند که 5 تا بودند، ششمی کلبشون بود. رجما بالغیب، رجما بالغیب یعنی تخمینا یه چیزی میگند. رجما بالغیب یعنی چی؟ عبدالله ابن مسعود، عبدالله ابن عباس، این هر دو بزرگوار میگفتن ما میدونیم چند نفر هستن، لذا اینها گفتند 7 تا. از همین آیه هم برداشت میکنیم که 7 تا بودند. چطور؟ خدا 3 چیز گفت، نه؟ یکی که ثلاثه رابعهم کلبهم، دوم خمسه سادسهم کلبهم، 3 تا چهارمی سگ، 5 تا ششمی سگ. اما بعد از این هر دو آورده رجما بالغیب، یعنی اینا که اینطور میگند تحقیقا نمیگند، تخمینا میگند. رجما بالغیب یعنی چی؟ تخمینا.
اینا تحقیقا نمیگند، بلکه چی میگند؟ رجما بالغیب میگویند. رجما بالغیب یعنی همینطور در تاریکی یک تیری بزن، میخوره یا نمیخوره، همون تخمین دیگه، شایده. اما گروه دیگری که میگن 7 نفر هستند و 8 سگ هست، اینجا نگفته تخمینا، اینجا نگفته رجما بالغیب، معلوم میشه این درسته. و بعد هم عبدالله ابن عباس میگه که 7 درسته، 8 سگ بود. فلا تمار فیهم الا مراء ظاهرا. حالا این عدد مشخص چی مهم نیست. بعضی وقتا ما وارد بحث های میشیم که اصلا بحث جالبی نیست. بعضی وقتا علما بحث های علمی میکنن، کل وقتشون را تلف هم میکنن دنبال یک بحثی که اصلا این مهم نیست، این باشه یا اون باشه، هیچ به دین مربوط نیست. مثلا همین عدد چند تا بود؟ هی دلیل بیاریم، هی استدلال بیاریم، هی بریم کتاب بگردیم، یکی میگه 5 تا بود، یکی میگه نه 7 تا بود. لذا الله تعالی میفرماید که فلا تماری، ای محمد صلی الله علیه وسلم، فلا تماری فیهم، درباره این اصحاب کهف با این مردم بحث نکن، جر و بحث نکن، الا مراء ظاهرا، مگر یه بحث ظاهری که بگه اصل اینه، واقعیت را بگو، الان کسی قبول نمیکنه دنبال نکن. ولا تستفت فیهم منهم احدا، استفتا نکن، سوال نکن از این یهود هیچ کسی را. شما سوال نکنی، خدای تعالی به شما علمش را داده، از اونها هیچ وقت سوال نکنید. خب ولا تقولن لشیء، این آیه را هم خدمت شما توضیح بدم. ابتدا عرض کردم وقتی که مشرکین آمدند که اینها را جواب بده، گفت فردا جواب میدم، انشاءالله نگفت، 15 روز به تأخیر افتاد. حالا الله تعالی بر اون تذکر میده. وقتی که پیغمبر اینقدر جوابش به تأخیر میفته، پس وای بر ما که فراموش بکنیم. ولا تقولن لشیء، هرگز نگو به چیزی، انی فاعل ذلك غدا، نگو که این کار را فردا میکنم، الا ان یشاء الله، مگر اینکه خدا بخواد، یعنی ان شاء الله. واذکر ربک اذا نسیت، یاد کن ربت را هرگاه فراموش کردی. اگر شما مثلا با کسی وعده کردی، گفتی فردا پولت را میدم، بعد رفتی تو مسیر، یهو بیاد جملت میفتی، گفتم بهش فردا میدم ولی نگفتم انشاءالله، کاش میگفتم. حالا بگو، دیر شده، همینجا با خودت بگو انشاءالله انشاءالله انشاءالله. بالاخره وقتی که بیادت آمد، واذکر ربک اذا نسیت وقل عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا. بگو امید هست، ولی وقتی که نسبتش به رب باشه معنی وعده هست که مرا راهنمایی میکند رب من، لاقرب من هذا رشدا، به چیزی بهتر از این از نظر راهنمایی و هدایت. لذا خدا هر چی که به خیر و صلاح باشه مرا راهنمایی میکند. حال الله عزوجل مدت را ذکر می کند. ببینید مدت ماندن اونها در غار 300 سال به اضافه 9 سال، چون قرآن به همین صورت تعبیر کرده، ما هم همونطور میگیم، نمیگیم 309 سال، میگیم 300 سال به اضافه 9 سال. چرا؟ ولبثوا فی کهفهم، در اون غار ماندند 300 سنین، 300 سال، وازدادوا 9، اضافه کردن 9 تا را، یعنی 9 تا بیافزا، اضافه کن. حالا چطور؟ چرا اینطور هست؟ به ظاهر تعارض 300 سال یا 309 سال. علما میگویند که بستگی داره با چی حساب بکنی، با چی حساب بکنیم. هر 30 سال قمری 29 سال شمسی هست. حالا شما بگید که بگید چند سالتون هست،
میگه 30 سالم هست. از نظر شمسی نگاه میکنی، هجری شمسی 30 سالت هست، اما اگر از قمری حساب بکنی 31 سالت هست. متوجه شدی؟ هر 30 سال 1 سال تفاوت داره، یعنی 30 سال هجری شمسی میشه 31 سال قمری، چون بالاخره هر سال 11 روز، 10 روز تا 11 روز سال قمری از سال شمسی چی هست؟ کوچکتر است. متوجه شدید؟ بعد اینها را اگر از نظر حساب شمسی حساب کنی 300 سال میشه، اما اگر از نظر حساب قمری حساب بکنی به اضافه 9 سال، چون 9 سال اضافه میشه 309 سال میشه. بله، لذا الله میفرماید ولبثوا فی کهفهم 300 سنین، در اون غار ماندند 300 سال. وازدادوا 9، افزودن 9 تا دیگه، 9 تا بر سرش. قل الله اعلم بما لبثوا، به آنها بگو الله بهتر میداند، چون اونا اختلاف داشتن، الله بهتر میداند بما لبثوا، چقدر ماندن. له غیب السماوات والارض، فقط و فقط برای الله است غیب آسمان ها و زمین. حتی اصحاب کهف هم نمیدانند، اصحاب کهف هم نمیدانند. 300 سال خوابیده، میگه 1 روز خوابیدم. ابصر به و اسمع، ابصر این صفت خداست، صیغه تعجب است، یعنی چقدر بیناست، چقدر شنواست. خدای عزوجل بسیار بینا و بسیار شنواست. ما لهم من دونه من ولی، برای این مردم بغیر از الله عزوجل هیچ حامی وجود نداره، ناصری وجود نداره. قدرت هم مال خداست، علم هم مال خداست. ولا یشرک فی حکمه احدا، در حکم خدا، بعضی گفته حکمه منظور قضاوت، در قضاوت خدا، در فیصله خدا شریک خدا هیچ که نیست. خدا به تنهایی فیصله می کند. اما بعضی از مفسرین میگن چون اینجا بحث علم غیب آمد، مراد از ولا یشرک فی حکمه منظور علم غیب هست. مراد از حکم چیه؟ علم غیب هست. تفسیر مظهری گفته قیل الحکم ها هنا بمعنى علم الغیب، ای لا یشرک فی علم غیبه احدا، چون بحث جلوتر همین بود که له غیب السماوات والارض، غیب آسمان ها و زمین فقط و فقط مال الله هست. لذا در این غیب هیچ کسی شریک خدای عزوجل نیست. صدق الله مولانا العظیم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. پروردگارا توفیق قرار بده، پروردگارا به ما توفیق بده که در این ماه بیشتر وقت را با قرآن بگذرانیم، اشتغال بالقرآن، تدبر در قرآن، تلاوت قرآن. پروردگار نصیب ما بگردان. اله العالمین یا رب خیرات دنیا و آخرت را نصیب ما بفرما. پروردگار تمام محاسن و زیبایی های دنیا و آخرت را عنایت بفرما. اله العالمین پروردگار فهم قرآن، درک قرآن و عمل به قرآن را نصیب ما بگردان. اله العالمین زندگی ما را زندگی قرآنی بگردان، عاقبت ما را به خیر بگردان، خاتمه ما را با ایمان بگردان. از ما راضی و خوشنود باش و در راه رضایت ما را گامزن بفرما. پروردگارا یا رب بر ما لطف بفرما، بر ما احسان بفرما، اون چی که خیر ما هست به ما نصیب بفرما. از شر دشمنان، از کید کائدین، از مکر ماکرین ما را، علماء ما را، جامعه ما را، جوانان ما را
اماکن و مساجد ما را حفاظت بفرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين.